پس از نگرانی ها از وضع محدودیت ها بر کار و آموزش زنان و دختران در کشور، اکنون شورای امنیت سازمان ملل متحد با پخش اعلامیه با لحن تند میگوید که حکومت تازه باید از ساختن پالیسی هایی که حقوق زنان را نقض میکند دست بردارد. شورای امنیت ملل متحد همچنان از حکومت سرپرست میخواهد تا به دختران دانش آموز بالاتر از صنف ششم اجازه فراگیری آموزش را بدهد. اعضای شورای امنیت سازمان ملل متحد از طالبان میخواهند تا آنان پالیسی هایشان را که حقوق بشری و آزادی زنان و دختران را محدود میسازد بازپسگیری کنند. دختر دیگر مملکت های پیشرفته درس میخوانند، تحصیل میکنند، طیاره میسازند، با آسمان میرند، با سیاره میرند. مگم دختر افغان، زن افغان فقط دمی چهار دیوار خانه باشه، ایجاب بکنه، از خانه نبرایه. این اعلامیه که از سوی 15 عضو این شورا صادر شده، وضع محدودیت ها بر حقوق زنان را در افغانستان خلاف تعهدات امارت اسلامی با جامعه جهانی خواندند. موارد را که طالبا تحت فشار زنان را قرار میدن، چی در مورد تعلیم و تربیه و چی در مورد نوع پوششان، بهتر است که به موضوعات حکومتداری بپردازند. ما میبینیم که تحریم ها روز به روز اضافه تر شده میرود و در افغانستان امکان زیاد دارد که یک بحران بشری به میان بیاد. اما کابل میگوید که بر تمامی حقوق ادبای افغانستان رسیدگی کرده است و کار بالای بازگشایی مکتب‌های دخترانی بالاتر از صنف ششم در کشور جریان دارد. حق هیچ طبعه افغان سلب نشده و سلب نمی‌شود. گزارش‌های شورای امنیت باید بر اساس واقعیت‌های زمینی بوده باشه و با در نظر داشت ارزش‌های دینی و فرهنگی یک ملت ترتیب شود. اعضای شورای امنیت سازمان ملل همچنان از تلاش ها برای فراهمسازی کمک های بشری تاکید می ورزد.